یه طلبه‌ای بود ساکن نجف به اسم شیخ عبدالحمید قزوینی. این بنده خدا خیلی مقید بود که ایام زیارتی امام حسین هر جوری شده بره کربلا. وضع مالیش هم خوب نبود و در واقع خیلی فقیر بود. نه مرکب داشت نه پول مسافرخونه، با پای پیاده میرفت و توی یکی از رواقهای حرم استراحت میکرد. یه بار که میخواست بره کربلا، دم دروازه نجف دید یکی از اعیان و ثروتمندان شهر هم داره میره کربلا، اونم با کلی تشریفات و اسب و خدم و حشم. دلش شکست، همونجا ایستاد، رو به کربلا کرد و گفت یا ابا عبدالله، اینجوری خوب آدم بیاد زیارتت که دلش بچسبه به زیارت. من هر سال با 1000 بدبختی میام، با همون خستگی هم برمیگردم. نه نون درست حسابی دارم نه زندگی درست. دیگه نمیام حرمت مگه اینکه واسه منم یه همچین امکاناتی فراهم کنی. چند وقت گذشت، نزدیک 40 شد که روز زیارتی امام حسینه. چند نفر از رفقاش اومدن گفتن شیخ ما میخوایم امسال باهات بیایم کربلا، از تجربیاتت استفاده کنیم. شیخ گفت من امسال نمیخوام برم. گفتن چرا؟ گفت دلیلش شخصیه. گفتن با ما به خاطر تو صبر کردیم، حالا تو نیای ما هم نمیتونیم بریم، راه بلد نداریم، این دفعه رو به خاطر ما بیا. خلاصه راضیش کردن و راه افتادن سمت کربلا. تو مسیر شب یه جایی اتراق کردن که استراحت کنن تا صبح زود راه بیفتن. صبح شیخ از همه زودتر بیدار شد، دید هنوز همه خوابن، نخواست بیدارشون کنه، خودش رفت وضو بگیره. چشمش افتاد به یه عرب غریبه، یکم ترسید، با خودش گفت نکنه راهزنه، فهمیده ما مسافریم اومده واسه سرقت. باید بگم این جریان رو مرحوم عراقی از شاگردان شیخ انصاری در کتابش نوشته و میگه این قصه رو خودم از شیخ عبدالحمید قزوینی شنیدم. عرب اومد جلو گفت تو شیخ عبدالحمید قزوینی هستی؟ گفت بله. گفت آماده شو، آقا حضرت ابوالفضل العباس و آقا علی اکبر دارن میان به استقبالت. و بعدش یهو رفت. شیخ خشکش زد، مات و مبهوت مونده بود، زبونش بند اومد، اصلا نمیدونست چی بگه. تو دلش میگفت این کی بود؟ چی گفت اصلا؟ یکم بعد دید 2 نفر سواره دارن از دور میان سمتش. زود دوید جلو، خودشو انداخت رو خاک، شروع کرد به اشک ریختن. دنیای حرف و درد دل داشت. یه لحظه یاد رفقاش افتاد، با خودش گفت بذار اونا هم ببینن، چشمشون روشن شه. دوید رفت بیدارشون کنه، ولی وقتی برگشت هیچ کس اونجا نبود. نه از اون 2 نفر خبری بود، نه از مرد عرب. تازه فهمید که یه حال مکاشفه‌ای بهش دست داده بوده، فقط خواستن بهش بفهمونن ما به زائرین خود نظر لطف داریم و از سختی‌های راه و سفر آگاهیم و حتی به استقبال آنها میاییم.